سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. تو ویدیو قبل با ویدجت کنواس آشنا شدیم و قرار بود تو این قسمت رسم نمودارها رو در این محیط بررسی کنیم. البته این نکته رو هم بگم که این روش مناسبی برای رسم نمودارها نیست و بهتره که از کتابخونه‌هایی مثل متپلاتلیب استفاده کنیم. اما یک بار با هم بررسی می‌کنیم که این کار با استفاده از کنواس چطور انجام میشه. و خب میخوایم که یک نمونه بار چارت رو با هم رسم کنیم. پس من یک تعداد دیتای فرضی رو در نظر میگیرم. به عنوان مثال 10 25 15 مثلا 45 و 30 و یک طول و عرضی رو هم برای این بار چارت هم مشخص میکنم که خب میخوام با محیط کنواس من یکی باشه، در واقع کل محیط رو اشغال کنه. پس من میگم WH هم برابر با 400 و 300 و از اونجایی که میخوام هر کدوم از این نمودارهایی که رسم میشه، در واقع هر کدوم از اون بارهایی که رسم میشه عرض یکسانی داشته باشن، پس میام چیکار میکنم؟ من اینجا یک متغیر به اسم بار ویدث تعریف میکنم و برابر قرار میدم با W تقسیم بر لن دیتا که به هر کدوم عرض یکسانی اختصاص داده بشه. و خب حالا شروع میکنم به رسم. میام از حلقه فور کمک میگیرم I value in enumerate data. از enumerate استفاده کردم چون میخوام که همزمان اندیس و مقدار دیتا رو داشته باشم. و خب برای رسم بار چارت ها ما از رسم مستطیل کمک میگیریم. در واقع به ازای هر کدوم از اون بارها یک مستطیل رسم کنیم و همونطور که تو ویدیو قبل دیدیم برای رسم مستطیل ما نیاز داریم که مختصات نقطه ابتدا و انتهای قطر مستطیل رو مشخص کنیم. پس من به یک x1 y1 x2 و y2 نیاز دارم. من این موارد رو می نویسم، بعد از روی شکلش توضیح میدم. اینجا میگیم که آی ضرب در بار ویدث و اینجا y1 مون میشه همون h مون منهای ولیو و x2 ما میشه آی به اضافه 1 ضرب در بار ویدث مون و y2 ما هم میشه h. حالا این رو رسمش میکنیم. این مختصاتی که داریم میگیم که create rectangle و مختصات رو به ترتیب وارد میکنیم. x1 y1 x2 y2 و یه رنگی رو هم در نظر میگیریم به عنوان مثال light blue و برای اینکه مشخص بشه که کدوم نمودار این در واقع اون بار مربوط به کدوم یکی از این دیتا ها هست، یعنی یک تکستی رو هم درون هر کدوم می نویسیم dot create text و x و yش رو برای اینکه وسط قرار بگیره هم به لحاظ ارتفاع و هم به لحاظ عرض وسط قرار بگیره و میگم که x1 به اضافه x2 تقسیم بر 2 و y1 به اضافه y2 تقسیم بر 2 و تکستش رو هم قرار میدیم برابر ولیو منتها چون باید به صورت استرینگ باشه ما از str استفاده میکنیم. یک بار برنامه رو اجرا کنیم. این که پایتون تری و اسم فایلم هم canvas.py هست. بله همونطور که میبینید این نمودار برای ما رسم شده. حالا در واقع این نقاط چطوری به دست میان؟ به عنوان مثال برای x1 گفتیم آی ضرب در بار ویدث. بار ویدث ما اینجا چنده؟ ومون 400 بود تقسیم بر تعداد دیتا هامون که 5 تا هست میشه 20 تا. در واقع x این بار ویدثمون 20 که آیمون اولین بار 0 پس میشه 0. x1 مون برای این نقطه میشه 0. y1 چطور به دست میاد؟ h کلیمون یعنی ارتفاع در واقع این محیط کنواسمون که 400 هست میشه این نقطه منهای ولیو یعنی 10 تا میاد بالا، یعنی میاد اینجا قرار میگیره، 10 واحد میاد بالاتر. این برای نقطه x1 و y1. نقطه x2 در واقع ما میخوایم یه قدم جلوتر بریم، پس میگیم آی به اضافه 1 ضرب در بار ویدث. با بار ویدث ضرب میکنیم چون که میخوایم هر بار به اندازه بار ویدث بریم جلو. در واقع نقطه x2 ما برابر با x1
اون در واقع بار بعدی که قراره رسم بشه. و y2 ما هم که میشه h هم یا همون ارتفاع ما. در واقع اینجا y1 مون میشه این نقطه، y2 ما میشه این نقطه و خب با توجه به این نقاط مستطیل رسم میشه و یک متنی رو هم که دیدیم چطور وسطش قرار بدیم. حالا شاید این ظاهر خیلی خوبی نداشته باشه. ما برای اینکه بتونیم ظاهر بهتری داشته باشه نمودارمون، میتونیم یک مقیاسی رو اینجا در نظر بگیریم. در واقع نسبت به این بزرگترین داده یک مقیاسی رو در نظر میگیریم و نمودار رو بر اون اساس رسم میکنیم. در واقع ارتفاعش رو تغییر میدیم. همه رو نسبت به اون مقیاس اگر تغییر بدیم هیچ تفاوتی نداره. که اینجا ما اسکیل رو اینطوری تعریف میکنیم، میگیم h تقسیم بر ماکسیموم دیتا. و اینجا به جای اینکه h رو هر بار از ولیو کم کنم، از ولیو ضرب در اسکیل کم میکنم که اینطوری همه به یک اندازه در واقع بالاتر میان و مقیاس بهتری داره، ظاهر بهتری برای نمایش داره. بله، همونطور که میبینید اینجا همون در واقع نمودار با یک ظاهر بهتر، با یک در واقع اندازه بهتر رسم شد. نسبت به ماکسیموم در نظر میگیریم، چون اینجا اگر ما h رو تقسیم بر ماکسیموم کنیم 1 میشه و خب هیچ تأثیری نداره و ارتفاع بزرگترین دیتامون برابر میشه با اون ارتفاعی که برای بار چارتمون در نظر گرفته باشیم. و خب اینجا اسکیلمون یه چیز دلخواهیه. من در واقع نسبت به ماکسیموم در نظر گرفتم تا نسبت به همه دیتاها به درستی جواب بده، اما شما میتونید یک عدد ثابت رو هم اینجا در نظر بگیرید. الان من اگر یک سری داده دیگه هم اینجا اضافه کنم به عنوان مثال، مثلا 12 27 و مثلا 65، یک بار دیگه برنامه رو ران میکنیم و همونطور که میبینید این نمودار باز هم به درستی برای ما رسم شده. این از این. امیدوارم که این ویدیو هم براتون مفید بوده باشه. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.